سلام، من اطهر هستم، شف هالستیک و همچنان از استانبول زیبا. اینجا استودیو اطهرز مطفاکه و همراه شما هستیم با اپیزود 5 سرای عثمانی، شربتخانه و قهوه در قصر عثمانی. آماده هستید؟ اینجا اطهرز مطفاکه، جایی که غذا فقط طعم نیست، قصه و تاریخ هم هست. این قسمت اپیزود 5 از مجموعه آشپزخانه عثمانیه. در قسمت قبل از انبار سلطنتی گفتیم، قلبی که غلات و ادویه ها رو برای هزاران نفر ذخیره میکرد. امروز میخوایم پا بذاریم به جایی که طعم‌ها به زندگی روزمره قصر رنگ میداد. شربتخانه توپکاپی. تصور کن وارد سالنی میشی پر از کوزه های سفالی و خمره های بزرگ شربت. بوی دارچین و میخک از دیگ های مسی بلند شده و صدای همهمه شاگرد آشپزهایی که مشغول کارن از هر طرف به گوش میرسه. طبق اسناد توپکاپی، شربتخانه هر روز چندین نوع شربت تازه آماده میکرد. شربت‌های انار، آلبالو، زردآلو و ترکیبات گیاهی با زعفران و دارچین. اولیا چلبی در سفرنامش نوشته هیچ روزی نبود که در توپکاپی شربتی تازه در ظروف نقره‌ای به سلطان تقدیم نشه. برای عثمانی‌ها نوشیدنی‌ها فقط رفع عطش نبودند. شربت‌های میوه‌ای نماد برکت و فراوانی بودند. ترکیبات گیاهی نسخه‌های دارویی بودند که پزشکان حرم می‌نوشتند و شربت‌های مخصوص رمضان و عید بخشی از آیین مذهبی قصر بودند. هر جرعه بخشی از نظم و هویت امپراتوری رو تعریف می‌کرد. سفر قهوه از کوه‌های اتیوپی تا توپکاپی. میگن قصه قهوه از کوه‌های مه‌آلود اتیوپی شروع شده. جایی که چوپانی به نام کالدی دید بزهاش بعد از خوردن دانه‌های قرمز یک بوته ناشناخته پر انرژی شدند. این دانه‌ها بعدها به دست صوفیان یمنی افتاد. صوفی‌ها شب‌های طولانی ذکر داشتند و قهوه بهشون کمک می‌کرد بیدار بمونن. خیلی زود در یمن کشت قهوه آغاز شد. بندر مخا مرکز اصلی صادرات شد. همون بندری که اسمش تا امروز با قهوه گره خورده. از اینجا کشتی‌ها قهوه رو به مکه، قاهره و شام می بردند. اما نقطه عطف مکه و مدینه بود. زائران حج قهوه رو در قهوه‌خانه‌های اطراف مسجد الحرام می نوشیدند و وقتی به سرزمین‌های خودشون برمیگشتند این نوشیدنی سیاه رو با خودشون سوغات می آوردند. در قرن 16 قهوه به استانبول رسید و خیلی زود وارد قصر شد. در توپکاپی منصبی جدید شکل گرفت. قهوه چی باشی، خدمتکار ویژه‌ای که فقط مسئول آماده سازی قهوه برای سلطان بود. بوسبک، دیپلمات اروپایی، نوشته قهوه در کاخ سلطان نه فقط نوشیدنی بلکه آیینی بود. آماده سازی قهوه در قصر خودش یک تشریفات کامل بود. دانه ها با دقت در تاوه های مسی روی آتش ملایم بو داده می شدن. بعد در هاون های برنجی سنگین دیبک کوبیده می شدن
صدای کوبیدن قهوه صدای آشنای صبح‌های توپ کافی بود. قهوه در جزوه‌های کوچک مسی روی زغال دم می‌کشید و در فنجان‌های چینی کوچک که نگهدارنده‌های نقره‌ای داشت قرار می‌گرفت و جلوی سلطان گذاشته می‌شد. همه چیز با دقت و سکوت کامل انجام می‌شد. قهوه چی باشی باید مطمئن می‌شد که کف قهوه درست نشسته و فنجان به بهترین شکل سرو میشه. اما قصه قهوه همیشه آرام نبود. در دوره سلطان مراد چهارم قهوه ممنوع شد. سلطان معتقد بود قهوه نظم اجتماعی رو به هم میزنه و فرمان داد متخلفان مجازات بشن. اما محبوبیت قهوه اینقدر زیاد بود که هیچ فرمانی جلوش رو نگرفت. نهایتاً قهوه برگشت و برای همیشه بخشی از فرهنگ عثمانی شد، چه در قصر چه در قهوه‌خانه‌های پرهیاهوی استانبول. نوشیدنی‌ها همیشه با شکوه و تشریفات سرو می‌شدند. ابریق‌های نقره‌ای، کوزه‌های سفالی لعابدار و لیوان‌های بلوری ونیزی. در اعیاد و جشن‌های سلطنتی هزاران لیوان شربت میان میهمانان توزیع می‌شد. نشانه‌ای از سخاوت و عظمت امپراتوری. شربتخانه توپکاپی قلب شیرین قصر بود. اینجا جایی بود که نوشیدنی‌ها فقط رفع آتش نمی‌کردند. هر جرعه‌شون قصه‌ای بود از مذهب، پزشکی، سیاست و فرهنگ. از شربت انار تا قهوه تلخ همه نشونه‌ای بودند از اینکه امپراتوری عثمانی چطور با طعم‌ها قدرت خودش رو به نمایش می‌گذاشت. در اپیزود بعدی به جشن‌های باشکوه سلطنتی می‌پردازیم. جایی که سفره‌های عظیم هزاران مهمان رو دور هم جمع می‌کردند. من اطهرم و اینجا اطهرز مطفاک، جایی که غذا فقط خوردن نیست، تاریخ و حافظه است. تا اپیزود بعدی، خدا نگهدار.